الان خوابه. نه تو چرا اینقدر نگرانی؟ آره من خودم حواسم به همه چی هست. تو نگران نباش، همه چیزی درست میشه. باشه؟ آره. گوش کن، من فردا از دفتر بهت زنگ میزنم. باشه؟ فعلا. تو بیدار شدی؟ آره تازه چشامو باز کردم. تو کجا بودی؟ تلفنم زنگ خورده بود، نخواستم بیدار بشی، برای همین رفتم بیرون. به هر حال الان دیگه میتونی بخوابی. باشه؟ شب بخیر. شب بخیر. مامان برام چایی میارین؟ اومدم. خانم این بسته برای شماست. برای من؟ اینم چایی. زویا چی شده؟ این چیه؟ اینا برگای طلاقن. مامان اشر منو طلاق داد. مامان اشر برگای طلاق رو امضا کرده. عزیز من به فکر خودت باش. خوب شد که از شرش خلاص شدی. عزیزم اون اصلا لیاقت تو رو نداشت. مامان اشر چطور تونست این کارو بکنه؟ من که فکر میکردم اون... نه مامان، بابا نباید منو مجبور به این کار میکرد. من نباید این برگای طلاقو برای اشر میفرستادم. مامان اون چطور میتونه ولم کنه؟ تازه ما باید دادگاه هم میرفتیم مگه نه؟ میخوای بگی تو به اشر امیدوار بودی؟ پس چرا باهاش هیچ حرفی نزدی؟ من بابا باز حرف میزدم. مامان اشر منو ول کرد. اشر ولم کرد. قوی باش عزیزم، گریه نکن. چطوری؟ خوبم. تو بگو چی شده اومدی اینجا؟ رباب اومده بود؟ آره. حالش چطوره؟ خیلی خوشحاله. خدا رو شکر.
تونسته اشیا رو فراموش کنه. به زمان نیاز داره، ولی کم کم فراموش میکنه. همونطور که من فراموشت کردم. فراموش کردن یه آدم سخته، ولی غیر ممکن نیست. قلب آدم حتما زخمی میشه، اما با گذر زمان زود حالش خوب میشه. از من خیلی متنفری؟ کاش نفرت اندازه گیری داشت. اون وقت بهت نشون میدادم که چقدر از تو متنفرم. زهرا، شایسته اصلا انتخاب من نبود. دیگه وقت اثبات بیگناهی گذشته. اشفاق حسن 14 سال از این اتفاق میگذره. همه چی رو فراموش کن. چطور فراموش کنم؟ اونم تو این سنی که کمبود خانواده بیشترم حس میشه. شایسته همسر عزیزت که پیشته، تو اونو داری، ولی بازم به دیگران امید داری که هر وقت تو بهشون نیاز داشتی بیان پیشت. ببین، دیگه نباید به کسی امید داشته باشی. بی خیال، نمیخوام راجع به این موضوع حرف بزنم. چیزی میخوری؟ قهوه؟ چای؟ اینجوری نگام نکن. همونجور که از مهمونای دیگه میپرسم از تو هم میپرسم. اون روزی که بتونی دیگه منو مهمون حساب نکنی، اون روز هم چایی میخورم هم قهوه. میخواستم در مورد رباب حرف بزنم. اگه اشکالی نداره میرم خونه رباب. تنهایی بری 1000 تا سوال میشه. پس تو هم با هم بیا. نمیام. پس یه روز دعوتش کن اینجا تا منم بیام. من اومدن اونا رو به این خونه قدغن کردم تا که دیگه هیچ وقت نتونه با اشر روبرو بشه. با نیومدنش به اینجا سوالی پیش نمیاد؟ برای تمام عمر که من عشق نکردم. به زودی از این خونه میره. آخه میخوای چه بهونه‌ای تحویل خانواده شوهرش بدی؟ تو نگران این نباش. 14 ساله که یه تن خودم دارم برای مردم دلیل میارم که چرا من و تو داریم از هم جدا زندگی میکنیم. آره، یه کاریش میکنم. نه بابا، نوبت به این کار نمیرسه. ببینید یه چند روزی به هم مهلت بدین. گفتم که جورش میکنم. آره درست میشه. ممنونم. چی شده؟ اتفاق بدی افتاده؟ آره. یعنی نه. یعنی آره، ولی چیز مهمی نیست. نمیخوای به من چیزی بگی؟ نه، چیز خاصی نیست. خیلی خوب، بشین. راستش تو خانواده ما رسم نیست که زنا رو تو مسائل مالی دخالت بدن. ولی میتونین که بگین. ممکنه نتونم مشکلتون رو حل کنم، ولی فکر کنم حداقل با گفتنش کمی سبکتر میشین. آره درسته. میدونی راستش بابا به خاطر کاراش از بانک وام گرفته بود، چون اصلا کاراش خوب پیش نمیرفت. واماشو من پرداخت میکردم، ولی یه چند ماهی هست که نتونستم پرداختشون کنم. به هر حال بابا میگه که خونه دوممون رو میفروشه و وام رو پرداخت میکنه. ولی تو که خوب میدونی خریدن دوباره اون خونه خیلی سخته. اونم خونه‌ای که بابا با کلی سختی و تلاش بالاخره تونست بخرتش. من نمیخوام که اونجا رو بفروشه. من به بابا گفتم که به یه طریقی جورش میکنم، ولی تو حساب من بیشتر از 300,000 تا نیست.
خب وام بانک چقدره؟ 3 میلیون و به غیر از بهرش. به هر حال با چند تا از دوستام حرف زدم، ولی تو که میدونی تو این دور زمونه کی آخه کمکت میکنه. میخوای من با مامانم حرف بزنم؟ نه روبا، این کار اصلا درست نیست. شاهین این کجا شیب داره؟ هر وقت پول جور شد پول مامان منو پس میدی. نه روباب، من اینجوری معذب میشم. معذب نباش شاهین، قبول کن دیگه لطفاً. کار خوبی کردی عزیزم. خوب شد که خودت پیشنهاد دادی، چون میدونی با اینجور کمک کردن به همدیگه رابطه زن و شوهر از قبل مستحکم تر میشه. همیشه براش با ارزش میمونی. من این کارو به خاطر مستحکم تر شدن رابطم یا با ارزش شدن خودم نمی کنم مامان. پس چی؟ نمیدونم چرا حس کردم که اون به کمکم احتیاج داره. برای همین پیشنهاد دادم و میدونستم که شما از این پیشنهاد استقبال میکنین. اما مسئله اینجاست مامان که این همه پول از کجا بیاریم؟ با حرف بزنم؟ به هیچ وجه. تا امروز من بهت کمک کردم، اصلا هم همین کارو میکنم تا وقتی که هنوز زندم. اما این همه پول از کجا میخواین بیارین؟ اونش دیگه به تو ربطی نداره، خودم حلش میکنم. اصلا نگران نباش. زهرا، حالا که روبا به ازدواج کرده چی شده یهویی حرف از ارث و میراث میزنی؟ میخوام از این خونه برم و با پولی که به دست میارم یه خونه کوچیک برای خودم بگیرم که برام کافی باشه. اما این روزا عاشرم خونه و سر کار نمیره و فکر نکنم بتونم پولونو به اون سودیت جور کنم. خب میتونین این خونه رو بفروشین. خونه رو بفروشم؟ راه حل دیگه ای به نظرم نمیرسه. بفرما. بذارش همینجا. چیکار کنیم؟ خونه رو بفروشیم؟ هیچ وقت فکرشم نمیکردم تو این سن بخوایم از خونمون آواره بشیم. با اشفاق حرف بزنم؟ چی بهش بگی؟ خب اون پسنداز داره. اگه من ازش بخوام نه نمیگه. اما میدونی که زهرا پول اونو قبول نمیکنه. اون که تنها شوهر زهرا نیست، داداش منم هست. و در ضمن چه نیازی از به زهرا بگیم پول از اشفاق گرفتیم؟ اما اگه اشفاق متوجه بشه زهرا به پول نیاز داره، خودش مستقیم میره تا بهش کمک کنه. نه، اون این کارو نمیکنه. برای اینکه خودش میدونه زهرا هیچ وقت پولشو قبول نمیکنه.
فردا باهاش صحبت میکنم. دیگه داری به چی فکر میکنی؟ دارم فکر میکنم که تو یه مشکل بزرگیم و آقا پسرمون این خیالش هم نیست. حالا اون کجا رفته؟ الو، الو سلام داداش شما کجایین؟ من لاهورم. چی؟ همین الان رسیدم. داداش چرا یهویی؟ حالا چرا به کسی نگفتی؟ راستش فهمیدم رازیه اومده لاهور، برای همین اومدم اینجا. گفتم هر وقت بیگناهیمو ثابت کردم به همه بگم. اما داداش چجوری میخواین پیداش کنین؟ ازش یه عکس دارم، بگردم مطمئنم پیداش میکنم. فعلا خداحافظ. باشه خداحافظ. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان حالت چطوره؟ ببین برات غذا آوردم، پاشو داروهاتم آوردم. ای بابا پاشو دیگه، اینقدر نقش مریضا رو بازی نکن. مامان پاشو، هم برای خودت غذا بکش هم برای من. من دیگه خیلی خسته شدم. پاشو دیگه مامان، پاشو. مامان مامان پاشو. مامان چرا بیدار نمیشی؟ مامان پاشو، چت شده؟ مامان چرا پا نمیشی؟ مامان بیدار شو. مامان پاشو، چشماتو وا کن. مامانم چی شده؟ مامان پاشو به من نگاه کن. مامان چت شده؟ تو چند ساعت پیش خوب بودی. مامان چت شده. مامان پاشو دیگه. مامان پاشو دیگه، چرا حرف نمیزنی؟ مامان شاهین این همه پول از کجا؟ از دایی گرفتیم. این پول ارثیه‌مونه. باشه. چی شده؟ هنوزم کمه؟ نه یعنی مامان میگفت اگه پولا کمه طلاهای منو هم بفروشیم. اون که چی؟ هیچی. نگران نباش، همین کافیه. کارم راه میافته. رباب، من خیلی زود این پولو برمیگردونم. نه
شما نگران برگردوندنش نباشین. مامان گفت برای برگردوندنش عجله نکنین. بالاخره که باید پس بدم. و راستشو بخوای الان خیلی شرمندم. شاهین، چرا اینجوری فکر میکنی؟ تو همسرمی و دلیلی نداره که شرمنده بشی و خیلی خوشحالم که تونستم کمکت کنم. امروز فهمیدم که تو چقدر دوستم داری. زهرا چی شده؟ سجاد زهرا چی شده عزیزم؟ سجاد زهرا سجاد بیا دیگه. ببخشید، این خانم رو تا حالا دیدی؟ نه. شما چطور آقا؟ ندیدم. متشکرم. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. الو سلام خاله، خوبین؟ علیک سلام دخترم. خاله میتونین گوشی رو بدین به مامانم؟ گوشیش در دسترس نیست. ولی زهرا که امروز مرخصی گرفته. چی؟ مرخصی گرفته؟ آره، قرار امروز اسباب کشی کنه. تو نمیدونستی؟ تا این حد خبر داشتم که قرار اسباب کشی کنه، ولی نمیدونستم امروزه. چند روزی میشه که باهاش حرف نزدم. احتمالاً داره وسایلشو جمع و جور میکنه. تو نگران نباش، گوشیشو ببینه بهت زنگ میزنه. باشه خاله، ممنون. تو دوباره زنگ بزن، منم همین کارو میکنم. هر کی زودتر تونست باش حرف بزنه به اون یکی هم خبر بده. باشه. خداحافظ. روبا چی شده دخترم؟ نگران به نظر میرسی. آره خیلی نگرانم. مامان به تلفنم جواب نمیده.
با دفترش تماس گرفتم، انگار مرخصی گرفته. شاید خونه است، ولی اصلا ممکن نیست که به تلفنم جواب نده. پس یه سر برو خونه. نه، الان نمیتونم برم خونه. چرا؟ چون شاهین نیست. فکر نکنم خوب باشه تنهایی برم. که اینطور؟ بس به عمت زنگ بزن. فکر کنم با هم زندگی میکنن، درسته؟ مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشه. چی شد؟ گوشی عمه‌ام در دسترس نیست. خب اون پسر داییت هم هست. اسمش چی بود؟ اشیر؟ به اشیر زنگ بزن. نه، بهتره برم خونه. آره برو، ولی اول زنگ بزن خیالت راحت بشه. الو اشیر، مامانم گوشیشو جواب نمیده. نمیدونم کجاست. خیلی نگرانش شدم. لطفاً یه خبر بگیرین. آره، خیلی وقت دارم زنگ میزنم. باشه، من به خونه زنگ میزنم، تو نگران نباش. باشه خدافظ. داداش فرودگاه میری؟ الو سلام مامان، سلام. آها. بگو ببینم خوشگله. ببینی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. بالاخره خودتون رو مریض کردین، نه؟ برای همین نمیتونم تنهاتون بذارم. چرا منو شوهر دادین؟ من دیگه جایی نمیرم، کنارتون میمونم و مراقبتون هستم تا شما زودتر خوب بشین. اشتباه از منم هست. زهرا گفت که از خونه میرم و منم قبول کردم. من نباید به حرفش گوش میدادم. حالا دیگه نمیذارم جایی بره. ولی من باید برم آبجین. اونجا دیگه خونه من نیست. من ازتون پول گرفتم. خب که چی؟ خونه من باشه یا تو فرقی نداره. و فراموش کن که اجازه بدم بری. اونم خونه اجاره‌ای. اونجا خونه تویی و خونه تو هم میمونه. از این به بعد خودم ازت مراقبت میکنم. بهتره که شما دوتا با هم حرف بزنید. منم میرم که نماز شکرمو به جا بیارم. دوست دارم. الان دیگه استراحت کنین لطفاً. این خونه براش خیلی عزیزه. بچگی و جوونی های رباب همش اینجا گذشته. و این خونه ایه که زهرا خنده و خوشحالی ربابو دیده، اشکاشو پاک کرده. وسایلو میشه از این خونه برد، اما خاطراتو نه. حتما نتونسته تحمل کنه که همه خاطراتشو اینجا ول کنه و بره. و من تازه امروز فهمیدم که میخواد اسباب کشی کنه. ولی اصلا به این آسونی ها نیست. اشفاق ببین، اگه رباب به چیزی گفت که گفت، وگرنه 30 سال جواب نکن. بار دلشو سبک میکنه، اما نمیتونه با زهرا رو در روشه. حرف منو میفهمی یا نه؟
اشفاق سجاد پولتو به زودی برات این چه حرفیه میزنی آبجی؟ من هرچی که دارم همش مال ربابه. زنده باشی داداشم. تو بشین من برم برات چایی بیارم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. هی آقا، اون دختره کجا رفت؟ من چه میدونم؟ درست جواب بده، اون دختره کجا رفت؟ گفت که جای دیگه ای کار داره. گفت همینجا نگه دار. حتی کیفش هم فراموش کرد. شاید دوباره برگرده. کیفشو بهش بده. باشه. جنید، یه کاری برام انجام میدی؟ چی؟ منو تا خونه اشر میرسونی؟ همین الان؟ آره، چون یه سری از وسایلمون اونجا مونده، میخوام بیارمشون تا دیگه دلیلی برای روبرو شدن باقی نمونه. چرا واضح نمیگی میخوای بری اونجا و ازش گله شکایت کنی؟ نه، من همچین کاری نمی کنم. شاید حرفی بهش نزنم، ولی با چشمای پر از گلایه بهش نگاه میکنم. اینقدر که دیگه حق دارم، مگه نه؟ بریم. فقط به مامان و بابا که چیزی نمیگی. دفعه قبلا بهت گفته بودم، اما تو کار خودتو کردی. اگه بهشون نمیگفتی شاید این اتفاقا نمیافتاد. دیگه چیزی نمیگم. ببینم فقط همینا بود دیگره. آره، فقط همینا بود.
ولی یه سری از وسایل من پیش توه. آره خیلی چیزا هست ولی فراموش کردم بیارم. مخصوصا اون وسایلی که رنگ و بوی عشق و عاشقی میداد. اون عشقی که فقط مال من بود. من میدونستم که حتما میای. برای شنیدن واقعیت نه، چون تو اونو خوب میدونی، بلکه برای دیدن این که آیا من تموم شب و اینجا منتظرت میمونم یا نه. آره رباب، یه شب که هیچی، من تموم عمرم میتونم منتظرت بمونم. این طرز فکر شماست. من نه اینجا اومدم که حرفاتونو بشنوم و نه اومدم که ببینم شما تونستین تموم شب منتظرم بمونین یا نه. فقط اومدم اینو بگم که من دیگه با شاهین ازدواج کردم. باید تا نفس میکشم با همین آدم زندگی کنم. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.